یه روز اومد خونه و دید که کتاب من رو میزه و وقتی کتابو دید بچه کوچیک تو بغل من بود و بچه رو از من گرفت و گذاشت روی میز و کمربندش رو در آورد و با کمربند شروع کرد منو زدن. من فقط اون لحظه تو این فکر بودم که جلوی دهن خودم رو گرفتم که یه موقع من فریاد نزنم که مثلا بچه بفهمه که چه اتفاقی داره برای من میفته و خودش رو از بالای میز بندازه پایین، چون خیلی کوچیک بود. من واقعاً معتقد بودم اسلام حقیقت داره. نمازهایی که میخوندم مثل این بود که فقط من گوینده هستم و هیچ وقت هیچ چیزی رو نشنیدم. با این حال که این همه اشتیاق داشتم، اما هیچ وقت کوچکترین جوابی از اون طرف ندیدم. یه روز یکی از دوستام منو به کلیسا دعوت کرد. اول با پرستش شروع شد. وقتی که پرستش میکردن، من فقط اینو متوجه شدم که مثل ابر بهار گریه میکردم و اونجا حضور خدا قلب منو لمس کرده بود و من نمیدونستم که چه اتفاقی داره برام میفته و میگفتم من این حضور رو اونجا پای سجاده نمازم میخواستم. وقتی باردار اولین فرزندم بودم، مدام میگفت بچه تو ازت میگیرم، نمیذارم اسمت وارد شناسنامش بشه. بعد شناسنامه من رو پاره کرد و انگار هویت من رو از بین برد. خیلی ناراحت شدم و شروع کردم به گریه کردن، ولی همون موقع صدای خدا رو شنیدم که بهم گفت شاد باش، چون اسم تو در کتاب حیات نوشته شده. چون اسم تو در دفتر حیات نوشته شده. من مجبور بودم که کتاب مقدس رو به مدت بیش از 13 سال توی خونه مخفی داشته باشم. یه روز شوهرم اومد و دید که کتاب من روی میزه و کمربندش رو در آورد و با کمربند شروع کرد منو زدن. صدای کمربند خیلی بلند بود، ولی من دردی احساس نمی کردم. یه دفعه خداوند یه رویایی رو به من نشون داد که عیسی مسیح منو اینجوری تو بغل خودش گرفته بود و این کمربند داره به مسیح میخوره و من فقط اونو لمسش میکنم و انقدر این لحظه برای من شیرین بود. این لحظه یه معجزه بود. وقتی توی ایران جمع می شدیم هیچ وقت پشت تلفن نمی گفتیم جلسه کجا قراره باشه. از کلمات رمزی استفاده می کردیم و خیلی مواظب بودیم. همه تلفن ها باید خاموش می شد و حتی باتری هاشون رو هم در می آوردیم که ردیابی نشه. حتی وقتی به یه شهر دیگه منتقل شدیم و من از کلیسایی که می رفتم خیلی دور شده بودم، خدا به من گفتش که کلیسای جدیدی با اعضای جدید بنا کنم و من اطاعت کردم. من مورد تهدید قرار گرفتم و از طرف اطلاعات به من زنگ زدند و تمام مشخصات منو ریز با جزئیات به من گفتن که به زودی شما رو خواهیم دید. و خیلی من ترسیدم. از دو طرف، هم از طرف اطلاعات و هم از طرف همسرم که همش منو تهدید میکرد. میدونستم که باید به زودی ایران رو ترک کنم. همش یه صدایی توی گوش من میگفتش که دلار بخر، دلار بخر.
کاری میکردم نمیتونستم این صدا رو قطع کنم. واسه همین من هر چی پول دستم میومد میرفتم دلار میخریدم و یه جایی نگهشون میداشتم. وقتی که مورد تهدید قرار گرفتم اون دلارها رو برداشتم و از کشور خارج شدم. توی خدمتی که الان دارم خداوند افرادی رو در مسیرم قرار میده که دقیقاً اون چالش هایی که من توشون اون زمان بودم رو دارن. من الانم که دور هستم نمیتونم سکوت کنم و جایی که خداوند هدایتم میکنه قطعاً اون پیامش رو میرسونم. این تعالیم خیلی کمک میکنه و خب آدم شناخت عمیق‌تری میتونه نسبت به خداوند پیدا کنه. من همون چیزایی که خودم یاد گرفتم رو به دیگران انتقال میدم و باعث برکت اونا میشم. واقعا با تمام قلبم قدردانی و تشکر میکنم از کسایی که پایه‌گذار و حمایت کننده این سمینارها هستن. پیام من به تمام کسایی که تو هر جای دنیا دارن این پیامو میشنون اینه که واقعاً برای مردم ایران، برای مسیحیان ایران در دعا باشند. چون که واقعاً در جفا هستن. از کوچکترین حق، یعنی داشتن حتی یک کتاب مقدس، مردم محرومن و اونا با تهدیدهای زیادی مواجهند. واقعاً با تمام وجود میخوام که برای مردم ایران دعا کنید.